اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سروران عزیز، امروز میخوایم یک مسئله که تقریبا افزایش است، نیروی زیاد شده است که مردم از ما جوانها خصوصا مبتلا است، چی دختر چی بچه، او مسئله فیلم ها و سایت های غلط غیر شرعی است که دمونیزنا مبتلا شده، گرفتار شده، اما فیلم های پورنوگرافی. ما میخواهیم نقصانات چی در خدمتشون بگم تا بهتری از این مرض و از این مشکل اجتماعی خود خورم و شما نجات بدی. دمنی قرآن کریم از من یکی از نشانه های مؤمن را گفته که مؤمنین کسانی است که حافظ فروج و شرمگاه خود است. در دیگه معنا نه خوچی زنا مونه و نه در زنا مبتلا میشه و نه دیگار از در زنا مبتلا مونه و در زنای ذهنی هم حتی خود مبتلا نمونه. این صفات از مؤمنین در سوره مؤمنین یکی صفات را که بیان کرده. صفات مؤمنین زیاد است. یکی از صفات چه میست که عفت و پاکیزگی را که همیشه پیشی خود است میله. سروران عزیز، در مرحله سوم ای است که مشکلات جنسی و مشکلات سکس در دنیا تقریبا جهانی شده. یعنی این مسئله غریزه جنسی چون که پروردگار عالم منی وجود انسان انداخته، لذا هر دو آدمی از ما شما، یعنی هر دو آدم در این مسئله که است گرفتار است. و اگر تو کنی چی مرد باشه چی زن باشه در مشکل جنسی و امی که خود از سکس تسکین بیده، در این که است وزنا رنج مبرا واقعا. دو علت برای مسئله سکس و مسئله جنسی مسائل بیان شده. یکی که اگر بعضی از افرادها در مشکلات جنسی مبتلا هستند، بعضی از افرادها در مشکلات سکس که است مبتلا هسته، او پیدایشی است واقعا. بعضی از پیدایشی مشکلات داره، مؤمن گرنی بعضی افرادها مشکلات جنسی داره. اینها مورن گیری دکتر مورن گیری سکسولوژیست مورن و علاج که است پراپر علاج که است مونن. مسئله خانه‌داری است نمیتونن. خب این مسائل که است بعضی از پیدایشی. بعضی از انسان ها هست زنی من که خودون چی وری خو مشکلات جنسی و مشکلات سکس را ایجاد مونه. یعنی بعضی از افرادها خودون چی مشکلات جنسی وری ایجاد مونه. تا یک مدتی اچھا خاصه مسئله جنسی نداره، سکس نداره. اگر مویل باشه خانه‌داری میتونه، اگر جوان باشه هم میگو مسئله که از این جهت نداره. لیکن در مشکلات که است خود گرفتار مونه و در این مشکل جنسی خود گرفتار مونه و او از آن من یکی از که مشکلاتی که در نظر از ما جوان ها مبتلا میشن در مشکلات سکس و غیره، هم مزلیات جسمی مزلیات روحی بری خو ایجاد مونه. او مسئله پورنوگرافی است که بچه یا دخترو در این فیلم ها که است توخدویش یا کلیپ ها و غیره یا ویدیوز و غیره توخ مونن و گرفتار میشن. واقعا از بعضی جوان ها که پرسان مگه حساب میلیون ها سایت ها که است خارجی ها و استعمار از این فیلم ها را که است جور کرده. ما میخوایم نقصانات را وان بای وان مختصر در خدمت شما بیان کنم. اولا نقصان توخدوی فیلم های پورنوگرافی و فیلم های سکس و غیر فحشا یا فیلم های غیر شرعی است که توخ نزانی من دمنیزی فیلم ها که داکومنتری ها که جوشته مستندها و مقالاتی که لیکای شده، اونها ای را مگه که دمنی ازو یک آرتیفیشل، یک مصنوعی طور پر دورانیه سکس را بچه که دختر که است که دورانی سکس مونن هم بستری مونن دورانیش زیاد میله، مختلف دوایا، مختلف انجکشنز و غیره. لذا این بچه یا دختری که در این فیلم ها توخدویش مبتلا میشه، یک توهم و یک خیالاتی سوچ ما بینش پیدا میشه که ما هم وقتی که سکس که است کدو ما وقتی یا مویل یک فردی که مویل است زن داره که ما میخوایم که زن خو هم بستری کنم یا نزدیکی کنم، ما باید امی دورانیه را در اینجام که است ما باید داشته باشم. یعنی منی فیلم که اگر یک گنته است نیم گنته است ما باید امیر که داشته باشم. یک توهم منی ذهن که ایجاد میشه، منی افکار ایجاد میشه اما در سلسله دورانی که است سکس، در حالی که واقعا حقایق مسئله سکسولوژیستا و اونایی که ماهر نفسیات است و مقالاتی که کاشته این خلاف واقع است. دمنی ویدیوز و منی از فیلم های فحش و فحاشی یا منی از پورنوگرافی ها که نشون میده اونها از حقایق دور است. از من حقایق است که
یک مرد یا یک جوان که همبستری مونه، کدی زن خو کدی ببخشی کدی خانه خانی و خانه‌داری مونه، او نباید این قصد طولانی داشته باشه. برحال این مسئله یک جداگانه هم بیست داره که فعلا نمیخوایم، لذا یک توهم ما بین ذهن انسان ایجاد مونه. دویمه نقصان اونایی که پیروکاری اهل بیت علیهم السلام است، اونایی که پیروکاری امام حسین علیه السلام است و دزی گناه هم که است مبتلا میشه، اویه که انسان واقعا ما بین قول و فعل چی یک تضاد پیدا میشه و این نقصان کلانی است که ممکنه در گناه کبیره مبتلا شنه. اگر یک مجرد مسلسل پورنوگرافی فیلم ها که است دزی مبتلا باشه، گرفتار شونه، و در گناه استمناء مبتلا میشه، ممکنه در گناه لواط که است گرفتار شونه و خود استمناء خود ارضایی که است که اسپرم خو که است برونه، منی خو که است برونه خوچی و لذتی 5 دقیقه 3 منیت که است لذت میگیره، یه زنی من برای جسم شی آینده نقصانات داره، برای آینده که میخوای عرصی کنه بسیار نقصانات داره. لذا استمناء ممکنه بعضی که زن داره اونها برای زن خانه نشنه و برد زنا که است مبتلا شونه، یا خود مجردات زنا مبتلا شونه. دمنی معاشره ریپ زیاد میشه زنی من، بعضی بچه اگر عرصی نتونستن دیگو مشکل دیگو بچم که است در لواط هم گرفتار نشده، خود ارضایی هم نکده یا خود ارضایی کردن یا استمناء کردن از بعد ممکنه دیگو بوره گو ریزه دختر که است اغوا کنه، اونجی که است دزو گناه که است مبتلا شونه. این دویمه نقصان. سیمنه نقصان ایه که چون که دمنی فیلم های فحاشی والا فیلم ها یا فحاش یا امی خودی پورنوگرافی والا فیلم ها منیشی عاطفه نیسته، منیشی عشق نیسته، سراسر منیشی سکس است، سراسر مابینشی شهوت رانی هست و عیاشی است. لذا یک جوانی که چی مجرد باشه، یعنی چی غیر شادی شده باشه و چی شادی شده باشه، اگر این فیلم ها را توخ کرد سبای روز، چون که دمنی معاشره خمو میگنی دختر بازی هم زیاد است، عشق بازی ما بین بچه ها هم زیاد است، اگر این جوان مجرد بچه در عشق بازی مبتلا شونه، پس پشتی از این عشق بازی شهوت است. یعنی امکان نداره که مو بگی که اینا عشق شی حقیقی است یا عشق شی خالص است. اصلا ما بین عشق بازی حقیقی عشقش نیه، این مجازی عشق است که پس پشتی شهوت رانی است و مسائل سکس است و مسائل جنسی غریزه که است کارفرما است. لذا وقتی فیلم های پورنوگرافی فیلم ها توغ مونه، ای کدی دختر که روابط برقرار مونه یا دختر کد بچه که روابط برقرار مونه، تقریبا اگر 100% نگی 80% یا 90% منیشی شهوت است. و امیتر زنی من چون که منیزی فیلم ها عاطفه نیست، محبت ریل محبت نیست، ریل لو نیست و یک شیطانی سازشا که است کارفرما است، پس پشتی اهداف شومی شیطانی است. اگر یک مویل یا یک کسی که شوهر داره، مثلا زن شوهر داره یا شوهر که است زن داره، این اردو هم روابط چی که در زندگی روابط یعنی زناشویی که اینا زندگی برقرار مونه، ما بین زیم کدام عشق دیگه باقی نمونه، عشق استی ختم میشه. خودی فیلم های پورنوگرافی سبب میشه که عشق ما بین زن و شوهر ختم شونه و از بعد فقط بنیاد از بر از سکس که است باشه. لذا عزیزانی من، جوان های عزیز، باید نکاتی که گفتم در خدمت شما طرفش توجه کنین و خصوصا جوان ها طرفش توجه کنه. آینده که میخواین عرصی کنین، این بسیار برای زندگی شما اثرات که است داره. امیدوارم که مطالب را حتما برایش توجه مونین. باز عزیزانی من، یک اهم نقصان ای است که چهارمین نقصان مومیتنی رو بگی کلن، یعنی به طور کلی مربوط به یک فرد نیست، مربوط به یک خانواده نیست یا مربوط به یک زن نیست، مربوط به یک مرد نیست، بلکه مربوط به اجتماع است. دمنی اجتماع که است اثرات منفی خو ای فیلم ها که است میند اگر زیاد مردم گرفتار شی شدک و او عفت و پاکیزگی و اونها از مبر و بیراروی را که است من معاشره که است رواج میده. آخری نکته ای زنی من که اهداف نظام سرمایه‌داری، اهداف نظام کپیتالیسم ای است که امو پیسې غرضی طریقه زیاد کنن، مال و مال که است زیاد کنن و از این قدرم کلانتر ایه که میخواهد جوانهای مسلمان را و جوانها نو نسل مسلمان را در ازی مرض که است مبتلا کنه. از بعد جوانها اگر در مرض از این فیلم ها یا پورنوگرافی گرفتار شد، از بعد عزیزانی من
دیگه نه اینا طرف سرنوشت خود توقمونن، نه سرنوشت از خود خو، نه سرنوشت قوم خوره، نه سرنوشت معاشی خوره، نه در میدان فرنگی اینا پیش است، نه در میدان سیاسی، ده هیچ چیزی اینا سر و کار نداره، چون که اینا هر مشغول کده مانند یک شیشه ولی یک هیروئین ولی ده یک مرض، ده یک خطرناک چیز که دیگه اینا را اینایش نمیله که اینا طرفش توجه کنه. پروردگار عالم و شما را توفیق بده که طرف رای راست و معاشی خورم طرف رای راست بایی و امیدوارم که جوانها اگر در این چیز مبتلا هست آهسته آهسته خود از این چیز دور مونه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.